وقتی جفری افتاد زندان، جون پسرهای جوان زیادی در امنیت بود. جفری تو کل دوران زندانش هیچ قتلی انجام نداد، اما لحظه ای نبود که به آزادی و انجام قتل‌های جدید فکر نکنه. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. یادتون نره که کانال رو همین الان سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از داستانهای بعدی مطلع شید. این ویدیو پارت 3 از پرونده جفری دامر، قتل‌ها و زندگی نامه جفری دامر. اگر که پارت 1 و 2 رو ندیدید، از زیر همین ویدیو میتونید لینکاش رو پیدا کنید، براتون گذاشتم. اول پارت 1 رو ببینید، بعد 2 و بعد بیاید سراغ پارت 3 که این ویدیو هست. من بارها در پرونده های جنایی بهتون گفتم کودک آزارها و پدوفایل ها توی زندان شرایط خیلی سخت و بدی رو دارن و از سمت زندانی های دیگه تمام مدت مورد آزار و اذیت قرار می گیرن، خیلی منفورن. جفری هم الان به خاطر اقدام به تجاوز به یک کودک 13 ساله افتاده زندان و توی موقعیت خطرناکی قرار گرفته. بین زندانیا خیلی منفوره، حالتیه که هر کدوم از زندانیا دنبال یک موقعیتی میگردن تا یه حالی بهش بدن، یه گوشمالی حسابی بکننش. اما خب شانسی که جفری آورده همون داشتن زندان آزادش بود دیگه، که ما در پارت قبلی بهش اشاره کردیم. گفتیم که در طول روز یک تایمی رو از زندان میزد بیرون، میرفت سر کار میکرد و بعد برمیگشت زندان. خب همین باعث میشد که خیلی تو معرض دید بقیه زندانی ها نباشه. باز دوباره همونطوری که توی پارت های قبلی اشاره کردم، جفری دامر یک مرد نسبتاً ورزشکار و خوش‌اندام بود که همیشه ورزش رو توی زندگیش داشت، حتی در حالی که مشروب میخورد. این رو هم فراموش نکنیم، مردی بود که تا قبل از زندان افتادنش چند تا مرد رو با دستای خالی کشته بود. وقتی که زندانه نمیتونه زیاد مشروب بخوره و وقتی مشروب نمیخوره خب بیشتر اوقات فراغتش رو فقط و فقط با ورزش کردن و وزن زدن میگذرونه. معمولاً ما وقتی به افراد پدوفایل فکر میکنیم تصویر یه مرد کریه چندش بوگندو میاد سراغمون، اما خب دامر چنین ظاهری نداشت. ولی خب توی زندان خیلی تنها بود دیگه. تنها بودن پشت میله های زندان هم یه سری مزایا داره هم معایب. یکی از اصلی ترین ایراداتش این بود که اگه توی سمت اشتباه زندان میرفت، اگر یکی از زندانی ها فرصت مناسب رو پیدا میکرد و به قولی خفتش میکرد، هیچ حمایتی و دور و برش نداشت. هیچ کسی، هیچ آدمی، هیچ اکیپی نبودش که حمایت کنه ازش و احتمال اینکه یه بلای شدیدی سرش بیارن خیلی بالا بود. خوبیش این بود که نیازی نداشت زیاد با کسی هم صحبت شه. خب وقتی آدم دوستی نداشته باشه توی یک محیطی مثل زندان، هم صحبت نداشته باشه، درگیر هم نمیشه. درگیری یعنی بینش کمتر پیش میاد و خب این به این معناست که کارنامه حضورش توی زندان رو خوب میتونه پر کنه. میتونه نشون بده که من یه آدمی بودم که تو زندان سرم به کار خودم بود، سرم به زندگی خودم بود، هیچ وقت شر و دردسری درست نکردم. و چرا این موضوع خوبه؟ چون میتونه برای آزادی مشروط بهتر اقدام کنه. بعدها یه سری از زندانی ها، خیلی بعدها، ادعا میکنن زمانی که دامر با ما همبند بود و توی یک زندان بودیم نظرات منفی زیادی راجع به سیاه پوستا داشت. به بعضیا گفته بود که اگر میتونست دوست داشت حدود 1000 تا سیاه پوستو بکشه. خب این ادعاها یکم عجیبه از سمت زندانی های دیگه.
به طور کلی ما داریم راجع به زمانی صحبت میکنیم که هنوز فضای نژاد پرستانه در جامعه به خصوص در زندانهای آمریکا خیلی زیاده و خب این حرف ها زیاد بین زندانی ها پیش میاد. اوکی. اما چرا نمیشه این ادعاها رو قبول کرد؟ چون دامر عاشق قربانیاش بود. دامر از سر نفرت قربانیاش رو نمی کشت، بلکه دوست داشت ساعتها با اجسادشون رابطه جنسی برقرار کنه و عشق بازی کنه. این عشقی که ازش صحبت میکنیم واقعا عشق عجیبیه، خیلی متفاوته با اون عشق و علاقه‌ای که ما آدم‌های دیگه توی زندگیمون نسبت به افراد دیگه احساس میکنیم. اما خب جفری دیگه، گفتیم که به جفری 1 سال زندانی دادن، در واقع 8 سال زندانی دادن با گذروندن حداقل 1 سال و بعد اقدام برای آزادی مشروط. توی این 1 سالی که جفری تو زندان بود هیچ دعوایی با هیچکی نکرد، هیچ رابطه جنسی با سایر زندانی ها برقرار نکرد، هیچ تجاوزی صورت نگرفت، از دردسر دور موند و حتی تا حد خیلی زیادی از الکل هم دوری کرد. حالا درسته توی زندان الکل خیلی راحت نمیتونست پیدا کنه، اما خب ما گفتیم زندان آزاد داشت دیگه. اون تایم هایی هم که سر کار میرفت به هر حال میتونست برای خودش مثلا مشروب تهیه کنه، اما نمیکرد این کارو. انقدر این تایمی که توی زندان بود تایم عالی بود، رفتارش در واقع عالی بود که روز شکرگزاری سال 89 رو بهش اجازه دادن تا با خانواده‌اش وقت بگذرونه، یعنی بهش مرخصی دادن به چیز هلوش 12 ساعت. باز ما اینجا 2 تا روایت داریم. در روایت اول میگه خود جفری چند هفته مونده بود به اون 1 سالش که پرشه، به قاضی که محکومش کرده بود نامه نوشت و خواستار آزادی مشروط شد و حالا اون قاضی پروندهش رو بررسی کرد. روایت دوم میگه پدرش لیونل زمانی که جفری توی زندان بود چندین و چند بار به قاضی نامه نوشته بود و انقدر پیگیری کرد که بالاخره قاضی این آزادی مشروط رو قبول کرد. هر کدوم از این روایت ها درست باشه، ریزالت نهایی یکیه. اونم این که به هر حال قاضی پرونده جفری رو چک میکنه، میبینه بله این آدم توی 1 سال اخیری که زندان بوده همه چیش عالی بوده، رفتارش خیلی بی‌نظیر بوده و دیگه خطری برای جامعه نیست، میتونه خیلی راحت به جامعه برگرده. پس بار دیگه جفری آزادانه میتونه وارد اجتماع شه و مابقی قتلهاش رو انجام بده. دامر بعد از گذروندن کمتر از 1 سال از محکومیتش اوایل سال 1990 از زندان آزاد میشه. خب دیگه اجازه نداشت توی خونه مادر بزرگش بمونه. پدر و مادر بزرگش اصلا موافق این موضوع نبودن، اما تونسته بود توی این 10-11 ماهی که تو زندان بوده و کار هم میکرده به اندازه کافی پول پسنداز بکنه تا موقعی که از زندان در میاد بتونه واسه خودش یک آپارتمان جدیدی تهیه کنه، اجاره کنه. میره به یک مجتمع آپارتمانی به نام آپارتمان آکسفورد توی خیابون 25 شمالی و این همون آپارتمان بدنام دامره. یه چیزی بهتون راجع به این آپارتمان آکسفورد بگم. بعد از جنگ جهانی اول تعدادی از مهاجرهای سیاه‌پوست از جنوب آمریکا اومدن به میلواکی، همین شهری که الان جفری داخلش زندگی میکنه و توی دهه 60 دیگه این موضوع عادی شده بود. یعنی خیلی از افراد رنگین پوست، سیاه پوستی که از زندگیشون راضی نبودن و به دنبال یک تغییر و موقعیت بهتری بودن می اومدن به میلواکی. از اونجایی که سفید پوستا با این موضوع خوشحال نبودن، هپی نبودن و فکر میکردن چوس و گوز خاصی هستن و کل شهر ارث مام باباشونه، پخش شدن، رفتن توی حومه شهر، رفتن بخش جنوبی شهر و جوری شد که توی سمت شمالی شهر عمدتاً شما بیشتر توی اعضای جامعه رو افراد سیاه‌پوست و رنگین پوست میدیدی.
حالا درسته ما تصورمون از شمال شهر جاییه که مثلا حالا خوب افراد پولدار و لاکچری و اینا هستن و جنوب شهر رو معمولا میگیم جاییه که خیلی محیطش خوب نیست، اما در این پرونده برعکسه. قسمت شمالی شهر خیلی لوکیشن خوبی نیست. خب به هر حال افرادی که وضع مالیشون خیلی خوب نیست زیاد زندگی میکنن، دزدی زیاده، خلاف زیاده و این آپارتمان آکسفورد هم توی سمت شمالی شهر میلواکیه. جفری دامر جزو اقلیت‌های این محله حساب میشه. اکثریت توی این محله رنگین پوستن و جفری دامر سفید پوسته. اما خب برخلاف خیلی از موقعیت‌های دیگه که اگر یک شخص رنگین پوستی اقلیت باشه در یک جامعه‌ای، معمولاً مخصوصاً اون زمان افراد سفید پوست خیلی باش بد رفتار می‌کردن، افراد رنگین پوست و سیاه پوست با جفری سفید پوست که اقلیت در اون آپارتمان، در اون ساختمون، در اون مجتمع حساب میشد، اصلا بد رفتار نمی‌کردن. در واقع هیچ دید بدی روش نداشتن، هیچ نگاه بدی نداشتن، بهش اصلا مشکوک نبودن، فکر نمی‌کردن که مثلا حالا این آدم دردسری بخواد درست کنه. جفری هم سرش به کار خودش بود. آپارتمان شماره 213 رو اجاره کرده بود. با همسایه‌هاش مؤدب بود، آروم میرفت، آروم میومد و هیچ وقت بین اکیپ‌های مثلا خلافکارانه و مجرمانه‌ای که توی محل زیاده جفری دیده نمیشد. هیچ وقت کسی نمیدیدش که مثلا توی قاچاق مواد و اینا نقش داشته باشه، در حال مصرف مواد مخدر ببیننش. و خب کسی که تو اینجور فعالیت ها و محیط ها نبود برچسب یک آدم خوب بهش زده میشد. واسه همین دیدگاه همسایه ها همون اوایل روی جفری دیدگاه خیلی خوبی بود. توی اون زمانی که به آپارتمان 213 نقل مکان کرد، آخرین شیفت کاری توی کارخونه بود. برای همین وقتایی که می اومد خونه اکثر مواقع میخوابید یا در طول روز زیاد خواب بود به خاطر اینکه حالا کم بوده خوابش رو جبران کنه. برای همین همسایه ها واقعا به ندرت میدیدنش. هیچ وقت مهمونی نمی گرفت، مهمونی نمی رفت و کلن به ندرت از آپارتمانش رفت و آمد میدیدن. خودش رو میدیدن که حالا مثلا از آپارتمانش بره بیاد. تو دید بقیه نبود زیاد. در ظاهر جفری دامر همون همسایه‌ای بود که بیشتر مردم دوست داشته باشن. یک مرد جوانی که سرش به زندگی خودشه، هیچ دردسری درست نمی‌کنه و باعث آزار و اذیت همسایه ها نمیشه. 14 می وقتی که به طور کامل به آپارتمان جدیدش نقل مکان کرد، یک مهمونی برای خودش گرفت، موزیک گذاشت، شروع کرد مشروب خوردن، رقصیدن توی آپارتمانش با سر آنتونیو از پارت قبلی یادتون هست. شروع کرد خودارضایی کردن و مست کردن و کارهایی که فقط مخصوص جفری دامره. بعد از اینکه کلی آبجو خورد و حسابی مست شده بود، زد بیرون و تو همون ساعتهای اولیه با یک پسری که سکس ورکر بود آشنا شد. پسر که در واقع با یک مرد 32 ساله به نام ریموند اسمیت. ریموند رو به آپارتمانش دعوت کرد. با همون داستانهای همیشگی، دروغهای همیشگی و ساختگی اونجا با رضایت با همدیگه رابطه جنسی برقرار کردن و بعد ریموند رو به قتل رسوند. 1 هفته بعد از قتل ریموند، دامر دلش یک قتل جدید میخواست. رفت سراغ یه مرد دیگه‌ای که هویت این مرد مشخص نیست. این مرد رو به آپارتمانش آورد، اما موقعی که میخواست براش نوشیدنی درست کنه و توی نوشیدنیش قرص خواب آور بریزه، قرص رو پودر کنه، اشتباهی به جای اینکه اون نوشیدنی یا نوشابه گازدار رو به اون آدم بده، خودش خورد و از حال رفت. چند ساعت بعد از خواب بیدار شد و متوجه شد که یه سری از اشیای با ارزشش کم شده. یه مثالی هست میگن دزدی که به دزد بزنه شادزده، حکایت حالا این آدم بود. میگم هویتش رو هرگز مشخص نکرد، هیچ وقت نگفتش که کیه این آدم، حتی بعد از اینکه دامر رو دستگیر میکنن و ما اسم نداریم، اما هر کی بوده بعدن که فهمیده جفری دامر یک قاتل سریالی بوده و چنین بلایی سر قربانی‌هاش می آورده،
و از این آدم دزدی کرده، احتمالاً خیلی به ریشه دامر خندیده. بعد از این حادثه جفری دیگه خیلی مراقب بود که هرگز همچین اشتباهی رو انجام نده و البته سوای این که الان جفری خیلی بیشتر احتیاط میکرد که حواسش باشه اون قرص رو توی نوشیدنی کی بریزه، خیلی هم خشمگین بود، خیلی عصبانی بود از این که همچین رکبی خورده. من در پرونده های قبلی مودس آپرندی رو براتون کامل باز کردم. از اونجایی که خیلی از دوستان توی چنل جدید هستن، مجدد یه توضیح کوچیک میدم. یک عبارت لاتینی مودس آپرندی به معنای شیوه عملکرد قاتل. به اون الگویی که هر قاتل سریالی در نظر میگیره، اونجوری رفتار میکنه و توی عملیات مجرمانش از اون الگو پیروی میکنه میگن. به عنوان مثال اگر یه قاتل توی چندین مورد از قتلاش بره سراغ زنان موبلوند، از اسلحه استفاده کنه و قلب اجسادش رو در بیاره، این 3 شیوه رو توی تمام قتلهاش داشته باشه، شیوه عمل کرد یا همون مودس آپرندیش میشه این که مخففش MO هم هست. حالا بریم تا MO جفری دامر رو با هم دیگه بررسی کنیم. درسته که دامر هم مثل تمام قاتل‌های سریالی دیگه طعمه خودش رو شکار میکنه، زیر نظر میگیره، سراغ هر کسی نمیره، یه سری ویژگی‌های ظاهری مردها باید داشته باشن تا جفری دامر بپسنده، اما در نهایت قربانیاش رو به خونه خودش دعوت میکنه، میاره توی لوکیشن خودش، توی محیط خودش تا کنترل کامل، تسلط کامل بتونه روی قربانی‌هاش داشته باشه. از این نظر خیلی با قاتل‌های سریالی و زنجیره‌ای دیگه متفاوته، به خاطر اینکه اکثر قاتل‌های زنجیره‌ای ترجیح میدن که قتل‌هاشون رو خارج از محیط زندگیشون انجام بدن. حالا یا مثلا به خاطر سبک زندگی که دارن، زن دارن، بچه دارن، یا اینکه خب اصلا دوست ندارن توی خونهشون قتلاشون رو انجام بدن و معمولا میرن توی مثلا محیط‌هایی مثل جاده‌های دور افتاده، مزرعه‌های خیلی پرت، جنگل‌ها، خونه‌های متروکه، توی همچین جاهای قتلاشون رو انجام میدن. اما جفری مستقیم دوست داشت که قربانی‌هاش رو بیاره تو لوکیشن و محل زندگی خودش. توی یک مصاحبه‌ای وقتی که مجری ازش میپرسه راجع به این موضوع مثلا بیشتر توضیح بده، خودش تعریف میکنه، میگه که من میرفتم به نایت کلاب ها، مشروب میخوردم، خیلی وقتا مثلا برنامه استریپتیز و اینجور چیزا رو میدیدم، مردهایی که میرقصن، همیشه همین نایت کلاب ها مخصوص افراد همجنسگرا و گی بود. اگر که توی اون نایت کلاب از کسی خوشم نمی اومد یا موقعیت پیش نمی اومد که حالا کسی رو بخوام زیر نظر بگیرم، به اصطلاح به عنوان تومه و قربانی بهش نگاه کنم، جامو عوض میکردم، میرفتم به یک نایت کلاب دیگه و تلاش میکردم که اونجا با یکی آشناشم. بهشون پول میدادم، خیلی وقتا مثلا پیشنهاد پول میدادم که اگر بیای خونه من ازت عکاسی میکنم و در قبالش بهت پول میدم. خیلی وقتا این افراد اصلا سکس ورکر بودن، نیازی نبود من بهانه بیارم که بیا ازت عکس بگیرم پول بدم، در ازای پول حاضر بودن بیان خونه من. بعدش که می اومدیم خونه، حالا با هر بهانه‌ای یک میکسی از قرص‌های خواب‌آور توی نوشیدنیشون میریختم، نوشیدنی رو لال شدم، نوشیدنی رو میدادم بهشون، میخوردن، بعد از چند دقیقه از حال میرفتن و در حالی که دیگه بیهوش بودن من میشستم روشون و خفشون میکردم تا بمیرن. اما این تنها کاری نبود که میکرد، حالا اینکه فقط مردها و پسرهایی که خامش میشدن رو فریب بده و بکشونه توی خونش. یه سری سیستم امنیتی هم توی آپارتمانش نصب کرده بود، مثلا اینکه در ورودی خونش چند تا قفل متفاوت و مختلف داشت و همینطور یک دوربین عکاسی داشت، از این دوربینایی که اصطلاحش رو یادم رفت، عکس میگیری همون موقع عکس رو میده بیرون، یه اصطلاحی داشت یادم رفت. یه دونه از اون دوربینا داشتش و حالتی بودش که حتی اگر قربانی‌هاش زمانی که مثلا نیمه هوشیارن
و احساس میکنن که خب یه چیزی درست نیست، ما بعد از این نوشیدنی که خوردیم چرا داریم از حال میریم و میخواستن بلندشن بودو برن در خونه رو باز کنن، فرار کنن، نمیتونستن. این قفلای در چند تا بود، انقدر زیاد بود که طرف تو حالت عادی هم طول میکشید تا بتونه بفهمه که قفل چجوری باز میشه. در واقع اکثر آدما قفلای در خونه رو جوری میذارن که کسی از بیرون، مثلا دزد از بیرون نتونه بیاد داخل خونه. اما جفری برعکس بود. جفری قفل‌های در خونه‌اش رو جوری درست کرده بود که کسی که وارد آپارتمانش میشه دیگه نتونه خارج شه. حالا آپارتمانش هم اونطوری نبودش که اگر یهو کسی وارد خونه‌ش شه، کف خونه‌اش مثلا پر از جسد و به هم ریختگی‌های خیلی زیادی باشه. معمولاً مابقی اعضای بدن قربانی‌هاش رو یا توی یه سری کیسه توی یخچال خونه نگه می‌داشت، یا اینکه مثلا توی بخش‌های دیگه‌ای توی مثلا حالت سطل مانند میریخت. اونطوری نبود که حالا هر کس با ورود اولیه متوجه چیز عجیبی تو خونش بشه. اما از مدل قتل‌هاش بیشتر میخوام براتون تعریف کنم. یکی از چیزهایی که پرونده جفری دامر رو واقعا آزاردهنده میکنه وسواس‌های بیمارگونه‌ای بود که جفری به نکروفیلیا و کنیبالیزم یا همون آدمخواری داشت و یا حتی تو بخشی از زندگیش خیلی تلاش میکرد که چند تا از قربانیاشو تبدیل کنه به زامبی‌های زنده. خودش میگه دلیل تیکه تیکه کردن بدن قربانیاش خیلی عمیق‌تر از این بود که حالا فقط بخواد اجسادو از بین ببره تا گیر نیفته. در واقع این تکه تکه کردن قربانی ها براش یک بخش بزرگ از یک مراسم جنسی بود. انقدر این کار بهش اوج لذت جنسی رو میداد، انقدر براش لذت بخش بود که با یه همچین دیدی به این موضوع نگاه میکرد. دامر با کندن گوشت انسان از استخوان‌ها تحریک جنسی میشد، به ویژه اگر اون قسمت گوشتی که داشت میکند برای مثلا ماهیچه‌های ساق پا و بازو باشه. خودش میگه با گذشت زمان نه تنها من وسواسم به چنین کارهایی کمتر نشد، بلکه این بخش جنسی توی من راجب آدم کشتن هی داشت بیشتر و بیشتر رشد میکرد. من دیگه راحت امیالم ارضا نمیشد و همش نیاز داشتم رفتارهای انحرافی بیشتر و متفاوتتر و جدیدتری رو تست کنم. برای همین توی گامهای بعدی توی زندگیش رو آورد به نکروفیلیا و آدمخواری. حالا سوال پیش میاد که این آدم رابطه جنسی معمولی داشت با قربانیاش. دقت کنید من هم توی چند تا بخش مختلف به این موضوع اشاره کردم که مثلا قبل از اینکه قربانی هاش رو بکشه با رضایت هر دو طرف با هم رابطه جنسی داشتن و بعد بیهوش شد و طرف رو خفه کرد و بعد تیکه تیکش کرد. خب چرا همون رابطه جنسی معمولی راضیش نمی کرد؟ سوای اون موضوعی که بهتون گفتم، حالا وقتی بدن رو تیکه تیکه میکنه و گوشت رو از استخوان‌ها جدا میکنه خیلی براش اوج لذت جنسیه، سوای این داستان یکی از اصلی ترین مشکلات دامر توی برقراری ارتباط جنسی با آدم‌ها، با شرکای جنسیش، تکون خوردنشون بود. خودش میگه آدم‌ها توی رابطه، توی مثلا سکس کردن خیلی زیاد تکون میخورن و این زیاد جا به جا شدن، تکون خوردن بیش از حد توی اطراف من رو خیلی عصبی میکنه، کلافه میکنه. من کلاً دوست دارم طرف هیچ گونه تکونی نخوره، یه حالت واقعاً مرده باشه، بیهوش باشه. برای همینم رفته بود یک مانکن پیدا کرده بود، برای همین هم رفته بود دنبال، به این فکر افتاده بودش که من برم مثلا از توی خاک، از توی آرامگاه یک جسدی رو پیدا کنم و با جسد رابطه جنسی برقرار کنم. و بعد از یه مدتی دید خب اینا جواب نیست. مانکن که خب به هر حال یک شیء، یک جسم پلاستیکیه، یک چیزیه که نمیتونه اون نیازهاش رو برطرف کنه. جسد از توی خاک کندنم خب خیلی داستان داره، به علاوه این که ممکنه اون جسد حالا اصلا خیلی فاسد شده باشه، خراب شده باشه، داستانش زیاده. تمام اینا رو امتحان کرده بود، دیده بود جواب نمیده و بهترین چیز اینه که یک فرد زنده بی حرکت رو داشته باشه.
در رابطه با رابطه جنسی برقرار کردنش با اجساد هم بهتون یک توضیحی بدم. درسته که با اجساد خیلی از قربانی‌هاش رابطه جنسی برقرار کرده بود، اما به گفته خودش ترجیح میداد که با افرادی که هنوز بدنشون گرم، هنوز اونقدر بدنشون سرد نشده رابطه جنسی برقرار کنه. یعنی حالتی بود که وقتی یک نفر رو خفه می کرد تا چند ساعت اول که هنوز بدنش گرمای خودش رو داره و اونقدر سرد نشده، چندین و چند بار رابطه جنسی برقرار می کرد و بعدش که میدید بدن دیگه داره رو به سرد شدن میره، شروع می کرد تیکه تیکه کردنش و حالا ما بقیه الگوی رفتاریش. حتی خودش تعریف میکنه برای اینکه گاهی اوقات اگه مثلا چند ساعت از مرگ یک شخصی میگذشت و بدنش رو به سرما میرفت، بریدن اون بدن هم خیلی سرد میشد. برای اینکه همچین اتفاقی نیفته خیلی وقتی که توی نوشیدنیشون یه چیزی میریختن، میخوردن، نیمه هوشیار یا بیهوش میشدن، تو همون حالتی که هنوز طرف زنده است ولی از حال رفته بیهوشه. چندین و چند بار باهاش رابطه جنسی برقرار میکردم، بهش تجاوز میکردم و بعد که دیگه میدونستم دیگه نمیخوام بیشتر از این با این بدن، با این شخص رابطه جنسی برقرار کنم، خفش میکردم و اون موقع تا بدنش هنوز گرم بود شروع میکردم به تیکه تیکه کردن بدنش. کنترلگری و شهوت اصلی ترین دلایل قتل‌های جفری دامر بودن. اما مثل خیلی از افرادی که به جنونشون، به افکار تاریکشون شاخ و برگ بدن، جفری هم داشت این کار رو میکرد و هی رفتارهای تاریک، افکار تاریک، اقدامهای تاریک جدیدی توش به وجود می اومد. خب دامر اصلی ترین قتلهاش رو، یعنی زمانی که دیگه یک الگویی داشت به قتلهاش میداد و از زیرزمین مادر بزرگش شروع کرد و همونجا تیکه تیکش رو میکرد و بعدش دیگه اومد برای خودش خونه گرفت و توی خونش داره این کار رو انجام میده، داره آدمهای بیشتری رو به قتل میرسونه. هی داره با بعدهای بیشتری از خودش آشنا میشه، داره بیشتر و بیشتر میفهمه که چقدر علاقه داره به عضلات مختلف داخل بدن مردها، به ویژه ساق پا و بازو که عقب‌ترم اشاره کردم، و دیگه الان علاقش به ساق پا و بازوی مردهای رنگین پوست حالتی شده که تبدیل شده به یک فتیش و نه حالا فقط یک علاقه ساده. به یه جایی رسیده بود که وقتی در حال تیکه تیکه کردن اعضای بدن قربانی هاش بود، مثلا به اون ماهیچه‌ای که مورد علاقش میرسید، همونطوری که ماهیچه رو تو دستش گرفته بود شروع میکرد خود ارضایی کردن و دیگه از یه جایی به بعد حتی این کارها هم براش کافی نبود و توی قدم بعدی شروع میکنه به خوردن اعضای بدن قربانی هاش. وقتی ازش توی یک مصاحبه میپرسن که چی شد که علاقه پیدا کردی به خوردن گوشت انسان، میگه که من مدام در حال کشف ابعاد جدید توی خودم بودم، من در حال رشد بودم و اون زمان بودش که آدمخواری توی من شروع شد. اون زمان بودش که فهمیدم من چقدر دوست دارم اعضای بدن قربانیام رو بخورم. خوردن قلب، ماهیچه بازو و حالا بخش‌های دیگه ای از بدن به من فقط این حس رو نمیداد که من مثلا دارم حالا یه گوشتی میخورم. حالتی بود که این قلب و ماهیچه ها دارن میرن تو بدن من و بخشی از من میشن، بخشی از وجود من میشن، بخشی که هیچ وقت هیچ کس نمیتونه از من جداشون کنه. میگه آدمخواری به طعم و مزه گوشت مربوط نمیشد، بلکه بیشتر راجع به ارضای جنسی بود توی من. باعث میشد که بدونم این بخش هایی که دارم میخورم از قربانی هام به صورت دائم میان توی وجود من و هر موقع به این موضوع فکر میکردم به من یک رضایت و میل جنسی میداد. دامر همینطوری توی آپارتمانش داره سراغ قربانی های متعدد و مختلف میره، واسه خودش جشن میگیره باهاشون، یک جشن، یک مهمونی ساده و خلوت که فقط خودشه و قربانیش، و همینطور بیشتر و بیشتر دنبال راه‌های جدیده برای اینکه واسه خودش برده‌های جنسی درست کنه.
بعد از یه مدتی به این فکر افتاد که من باید یه راهی پیدا کنم که این بدنهای گرم و در عین حال بی حرکت رو همیشه و دائم کنار خودم داشته باشم برای برقرار کردن رابطه جنسی. چون خب هر قربانی بعد از چندین و چند ساعت دیگه بدنش سرد می شد و باب میل جفری دامر نبود. اونجا بود، توی این مرحله بود که به این فکر میافته قربانیاشو به زامبی تبدیل کنه. حالا بریم تا داستان این زامبیا رو براتون بگم. یک انسان معمولی و منطقی هرگز به این فکر نمیکنه که تلاش کنه تا یک انسان دیگر رو به زامبی تبدیل کنه. حالا سوای مسائل اخلاقی و انسانی، از نظر علمی هم میدونه که این موضوع امکان پذیر نیست و تا به الان چنین چیزی کشف نشده، چنین چیزی از نظر علمی نمیتونه ممکن باشه. اما خب اگر اون انسان، اگر اون آدم حالا سوای وجدان دارای آیکیوی بالاتر از حد متوسط باشه. آیکیوی دامر متوسط بود. برخلاف باز خیلی از قاتل‌های زنجیره‌ای که ما با هم بررسی کردیم و بسیار هوش و آیکیوی بالایی داشتن، آیکیوی دامر متوسط بود. تلاش میکنه که آزمایش‌های مختلفی انجام بده برای اینکه زامبی‌های زنده‌ای که بدنشون گرم باشه ولی حرکت نکنن بسازه. چیزی که واقعاً توی کمتر قاتل سریالی دیده شده انجام چنین آزمایش‌هایی و میشه گفت یک الگوی رفتاریه که فقط مختص به جفری دامره. باز راجع به این بخش از پرونده خودش میگه که من تلاش داشتم قربانیامو زنده نگه دارم. میخواستم با به وجود آوردن یک حالت زامبی مانندی داخلشون اونا رو زنده نگه دارم. حالا چی کار میخواست بکنه؟ مثلا یه محلول اسیدی، یک اسید خاصی رو تزریق میکرد بهشون، یا توی مغزشون یک حفره‌ای به وجود می آورد، آب داغ میریخت. هر بار یه چیزی رو امتحان میکرد که ببینه طرف زامبی میشه یا نه. و خب طبیعتاً هرگز جواب کاملی نمی گرفت و هیچ کدوم از قربانیاش هم تبدیل به زامبی نمی شدن. فقط این که می مردن و بعضیاشون هم با درد و رنج زیاد و عذاب شدیدی از دنیا می رفتن. برخی از قربانیای آزمایش‌های زامبی جفری دامر ساعت‌های زیادی میتونستن زندگی کنن و بعد از چندین و چند ساعت از دنیا میرفتن. یعنی میخوام بگم اونطوری نبود که همه قربانیای آزمایش زامبیش در جا بمیرن. اما خب به احتمال خیلی زیاد واقعا مرگ‌های خیلی دردناکی داشتن دیگه. ولی دامر اینطوری نبود که ذره‌ای بابت این اتفاقا ناراحت شه. تنها ناراحتیش این بود که ای بابا چرا این آزمایش هم جواب نداد. یه کار دیگه‌ای که همیشه برای تمام قربانی‌هاش میکرد این بود که اونها رو توی حالت‌های مختلف میذاشت و ازشون عکاسی میکرد. توی پوزیشن‌های مختلف. مثلا جسد بود، این ور اون ورش میکرد، پاشو میداد این ور، دستشو میداد اون ور، پوزیشن‌های مختلف، مثل یک عروسکی که دست و پاشو مثلا ما میتونیم این ور اون ور کنیم، واقعا یه همچین حالتی و تو پوزیشن‌های مختلف ازشون عکس میگرفت. خیلی وقتها با دیدن این عکس‌ها، با یادآوری کارهایی که با اون مقتول کرده بود خود ارضایی میکرد و بهش یک لذت جنسی میداد. وقتی راجع به این عکس‌ها ازش بعدها سوال میپرسن که چرا از قربانیات عکس میگرفتی و مثلا چرا انقدر توی پوزیشن‌های عجیب و غریب ازشون عکس میگرفتی، میگه که این یه روشی بود واسه من برای به خاطر سپردن ظاهر و زیبایی این آدم‌ها. من اینجوری میتونستم همیشه از اونا یک مموری واسه خودم داشته باشم. خیلی وقتا من نمیتونستم بخش‌هایی از مثلا استخوان‌ها یا جمجمه یا اندام جنسیشون رو نگه دارم. خیلی وقتها کم بوده فضا داشتم، خیلی وقتها به فساد میرسید این اجزای بدن. اما خب عکس هیچ وقت هیچیش نمیشد و یه سری خاطراتی بود که فقط و فقط دست خودم بود و به هم یادآوری میکرد که من چه کارهایی با این اجساد کردم. در رابطه با این عکس ها هم یه چیزی بهتون بگم. پرونده جفری دامر جزو معدود کیس های قتل هاش در واقع بگم بهتره که عکس
قربانی ها توی فضای مجازی خیلی زیاد شده. خیلی اون زمان این عکس ها پخش شد. همین الان هم اگر که توی گوگل سرچ کنید، به ویژه توی یه سری از سایت هایی که حالا خیلی ریستریکت نیستن و مثلا هر چیزی رو نشون میدن، هر چیز خشنی رو نشون میدن، راحت میتونید عکس خیلی از این قربانی ها رو ببینید. من که به خاطر قوانین یوتیوب نمیتونم بذارم، میشدم نمیذاشتم. واقعا به نظرم اینجور چیزا دیدن نداره. همین که ما راجبش داریم صحبت میکنیم کافیه، به اندازه کافی تلخ و دردناک هست. اما واقعا عجیبه کارهایی که با بدن این قربانی ها جفری دامر میکرد، پوزیشن های مختلفی که میذاشت، کاری که کرده بود. ببینید، میخوام اینو بهتون بگم، به قربانی هاش به چشم انسان نگاه نمیکرد، به چشم خمیربازی نگاه میکرد، به چشم نمیدونم اسباب بازی نگاه میکرد. اصلا نمیدونم واقعا باید چه مثالی بزنم، چون گاهی اوقات ما با خمیربازی و اسباب بازی و اینا این همچین رفتاری نمی کنیم. مثلا تو بدن، اجزای داخلی بدن یک قربانیشو در می آورد و بعد توی یک پوزیشن خاصی میذاشت، انگار که داره یک اثر هنری خلق میکنه و نه این که بابا این یک آدم بود، داشت نفس میکشید، خانواده داشت، عزیز داشت تو زندگیش، 1001 امید و آرزو داشت و این چه کاراییه که تو داری حتی با جسدش میکنی. فقط در این حد بهتون بگم که اواسط سال 90 جفری دامر همش داشت بیشتر و بیشتر پیشروی میکرد. واقعا داشت فراتر از خیلی از قاتلهای زنجیره‌ای به قبل از خودش یا حتی قاتلهای زنجیره‌ای که اون زمان دستگیر شده بودن پیش میرفت. تمام فکرش توی زندگی روی این بود که بتونه راههای جدیدی کشف کنه، ابداع کنه تا میل جنسیش رو ارضا کنه و برای همین طوری تعداد قتل‌هاش هم داشت بیشتر و بیشتر میشد. گفتیم که جفری الان فکرای عجیب غریب تری تو سرش داره و میخواد آزمایش‌های بیشتری، راه‌های جدیدتری رو روی بدن قربانیاش پیاده کنه. موقعی که ریموند اسمیتو کشت، خاطرتون هست دیگه، ازش چند دقیقه پیش صحبت کردیم، نقشه‌های واقعا مفصلی برای جسد این مرد داشت. به مدت چندین ماه اسکلتاشو منجمد کرد، توی فریزر گذاشته بود، اما خب خیلی نتیجه خاصی نداد این کار بهش. بعد دیگه برد ریختشون توی یک ظرفی که حاوی اسید بود. بعد جمجمه‌شو برداشت گذاشت توی فر خشک کنه که احتمالاً حالا درجه فر رو خیلی خوب تنظیم نکرده بود یا هر چیزی، باعث شد که این جمجمه توی فر بترکه. خب الان جفری دامر خیلی عصبانی بود، به خاطر اینکه میگفت تمام اعضای بدن ریموند رو هدر دادم، پس الان باید برم سراغ یک قربانی جدید. این کار رو هم میکنه. یکی از همون شبا از خونه میزنه بیرون به امید پیدا کردن یک قربانی جدید دیگه. با ارنست میلر 22 ساله آشنا میشه. ارنست 8مین قربانی دامره توی این خط زمانی که هستیم. اما این قتل یه سری عوارض هم به همراه داشت. حالا داستان از چه قرار بود؟ بعد از اینکه ارنستو میاره توی آپارتمانش و بهش میگه که خب من میخوام $50 بهت بدم در ازای عکاسی و توی نوشیدنیش مثل همیشه یه سری قرص خواب آور میریزه، خیلی زود متوجه میشه که قرصای خواب آوری که توی نوشیدنی ارنست ریخته بود کافی نبود تا کامل اونو بیهوش کنه. برای همین مجبور میشه که به قربانیش حمله کنه. الان چند دقیقه گذشته، ارنست هنوز هوشیاره، روی مبل نشسته، داره از نوشیدنیش لذت میبره، انگار نه انگار که اصلا قرص خواب توی نوشیدنیش جفری ریخته. و جفری هم متوجه این موضوع شده دیگه. از پشت سر میره سراغش، یه دستشو دور گردنش میندازه که ارنست نتونه فرار کنه و با یه دست دیگهش که چاقو دستش بود رگ ارنستو میزنه. در عرض چند دقیقه ارنست جونش رو از دست میده. این مدل کشتن ارنست برای جف خیلی خوشحال کننده بود.
چرا؟ چون یه بعد جدیدی توی خودش کشف کرده بود. فهمیده بود با قدرت بدنی و اراده خودش بدون هیچ گونه داروی بیهوشی تونسته جون قربانیش رو بگیره. فهمید که نه، من اون قدم که فکر میکردم ضعیف نیستم، من بدنم قویه. یه حالتی که هی داشت ابعاد کاملتری از قاتل بودن رو در خودش میدید. ارنست هم جزو قربانی هایی بود که جفری خیلی از اندامش خوشش می اومد و ساعتهای زیادی رو قبل از اینکه بخواد تیکه تیکش کنه باهاش گذروند. بعد از چندین و چند بار رابطه جنسی با جسد ارنست، اونو بدنش رو توی پوزیشن های مختلف قرار داد، ازش عکس های برهنه و متفاوت گرفت و باید حالا میرفت سراغ پروسه طولانی و پر از سختی و زحمتش به قول خودش که شامل تشریح جسد و حفظ قسمت‌های مورد علاقش بود. گفتم بهتون اندام ارنست نسبت به قربانی‌های قبلیش خیلی دوست داشت. برای همین عضله‌های دست ارنست جزو جاهایی بود که حالا اگه یادتون باشه گفتیم فتیش هم داشت دیگه روی عضله‌های دست. خیلی براش مجذوب کننده بود. برای همین خیلی تلاش داشت که جوری این قسمت ها رو جدا کنه از رو بدن ارنست که بتونه برای خودش نگه داره. حتی قلبش رو خیلی با احتیاط در میاره، قلبش رو خشک میکنه و بعدها به عنوان تنقلات از قلب ارنست استفاده میکنه. یعنی اینجوری بود که ما میشینیم همراه با فیلم تخمه و پفک و چوسه فیلم میخوریم، اما بزرگوار جفری دامر قلب قربانیاشو خرش خرش در حال تماشای فیلم میخورد. حتی سر ارنست رو از بدنش جدا میکنه، توی یخچال میذاره، قسمت‌های زیادی از گوشت بدنش رو جدا میکنه و توی یخچال میذاره که بدن بخوره. بعدها حتی سرش رو نقاشی میکشه و یه حالت بگم محراب مانندی داشت، نمیدونم چه اصطلاحی میشه براش به کار برد. یه قسمتی داشت توی خونش که مثلا عکس قربانیاشو میذاش، بخش‌هایی از اندام قربانیاشو که دوست داشت میذاش و این نقاشی هم که کشیده بوده مثلا میخواست توی اون حالت محراب مانندش بذاره. اینقدر که از ارنست بیچاره خوشش اومده بود. هر چقدر که دامر بیشتر توی مسیر قتل فرو میرفت، پیش میرفت، آدم‌های بیشتری رو میکشت، جان‌های بیشتری رو میگرفت، اصرارش برای انجام کارهای غیر طبیعی و عجیب غریب و کشف ابعاد تاریک و دارک توی خودش بیشتر میشد. و خب وقتی یک نفر به همچین لولی برسه، یعنی هی بیشتر و بیشتر باید بره قربانی پیدا کنه که بتونه اون خیالهایی که تو سرش داره رو روشون اجرا کنه دیگه. وقتی تعداد قتل ها بیشتر شه چه اتفاقی میفته؟ طرف ممکنه دچار شلختگی بشه. نظمش رو از دست داده بود، اعتیادش به کشتن انقدر بالا رفته بود که دیگه مثل قبل روی کارهاش فوکوس نداشت، نمیتونست به جزئیات مثل قبل توجه کنه. بریم به یه روز غروب که جفری تصمیم میگیره بره از یک مرکز خریدی دیدن کنه، یه سری چیز میز میخواست بخره و اصلا تو فکرش نبود که اون شب من جون کسی رو بگیرم. اما یه ذره بیشتر که میگذره از شب و هی بیشتر و بیشتر مشروب میخوره، انگیزه های قتل دوباره میاد سراغش و به فکر این میافته که اوکی خیلی هم امشب شب بدی نیست واسه اینکه یه نفر دیگر رو بکشم. میره با چند تا پسر و مرد جوون صحبت میکنه، خیلی اونا راغب نبودن مثلا حالا با جفری نزدیک شن، صمیمی میشن یا برن پیشش، تا میرسه به یه آقایی به نام دیوید توماس. دیوید 24 ساله بود. دیوید زیاد با مشخصات قربانی‌های قبلی دامر مطابقت نداشت، خیلی الگوهای قربانی‌های قبلیش رو فالو نمی‌کرد. دیوید پدر یک کودک خردسال بود، اصلاً همجنسگرا نبود، حتی خیلی سخت با جفری ارتباط برقرار میکرد. اولش جفری میشینه پیشش، بهش میگه بذار برات مشروب بخرم. دیوید قبول نمیکنه، میگه نه ممنون، علاقه ندارم تو برام مشروب بخری. خب به خاطر اینکه پیش خودش فکر میکرد وقتی یه مرد بخواد برام مشروب بخره یعنی آخرش باید بریم تو تخت دیگه، خب منم که اصلا گی نیستم. ولی جفری اهمیت نمیداد، شروع میکنه بیشتر باش صحبت کردن و در انتهای صحبتش بهش پیشنهاد میده که من عکاسم،
اگر که بیای توی خونه من یه سری مثلا حالا ژست بگیری، پوز بگیری، من در ازاش بهت پول میدم. بعد از شنیدن این حرف نظر دیوید یک مقدار تغییر میکنه. دیوید برای اینکه بتونه خرج و مخارج فرزند خردسالش رو بده مشکلات زیادی داشت. حالا توی بعضی از منابع نوشتن که دیوید نمیتونست شغل خوب پیدا کنه، توی بعضی از منابع نوشته بودن به خاطر سابقه‌ای که مثلا قبلا داشته و زندان بوده شغل قانونی بهش نمیدادن. اون چیزی که مهمه اینه که ما میدونیم دیوید مشکل مالی داشته و این پیشنهادی که جفری بهش داده پیشنهاد خوبی بوده. پیشنهاد دامر رو قبول میکنه. دیوید باش میره خونه و دامر مثل بقیه قربانی ها توی نوشیدنی دیوید قرص میریزه. این نوشیدنی رو میخوره، دیوید از حال میره. اما همون موقع دامر متوجه میشه که اصلاً جذب اندام یا ظاهر دیوید نشده و دلش نمیخواد با اعضای بدن دیوید کاری داشته باشه. اولش جف تصمیم میگیره که دیویدو همینجوری ولش کنه بره. بعد یهو یادش میاد یه بار همین اتفاق توی آپارتمان تو خونه مادر بزرگش افتاده بود دیگه. تو پارت قبلی یادتونه یکی از قربانیاشو نتونست به قتل برسونه، مادر بزرگش همون موقع اومد، طرف رفت ازش شکایت کرد. درسته که جفری رو گیر ننداختن اما داستان شد دیگه. بالاخره برای چند روز مجبور بود با پلیس صحبت کنه، با حواسش بیشتر باشه و حالا داستانای دیگه. نمیخواست دوباره اون تجربه واسش تکرار شه. پس در نهایت دیوید رو میکشه. البته که هیچی از اعضای بدنش رو نگه نمیداره. همونجوری که گفتم مثلا خوشش نیامده بود از دیوید، تمام اعضای بدنش رو میریزه دور. اما در حالی که داشت تیکه تیکش میکرد و اجزای بدنش رو از هم جدا میکرد کلی هم ازش عکس گرفت. برای دامر قتل یه کار واقعا جدی بود، مثل یک بیزینس جدی، مثل یک شغل خیلی جدی. میدونست که هر بار که داره یک نفر رو میکشه داره ریسک میکنه. پس میخواست فقط زمانی این ریسک رو بکنه که احساس میکنه ارزشش رو داره. حالا این ارزش توی ذهن جفری یعنی چی؟ یعنی باید فقط مردهایی رو میکشت که جذبشون میشد، مردهایی رو میکشت که انقدر ازشون خوششون میومد که دوست داشته باشه اعضای بدنشون رو بعداً حفظ کنه. از نظر دامر قتل دیوید بیهوده بود، اتلاف بود. اتلاف نه به اون معنایی که بیشتر مردم فکر میکنن، یعنی اتلاف زندگی یک انسان بیگناه، نه. اتلاف بود به این معنا که اون آزادی خودش رو به خطر انداخته بود برای یک قربانی که اصلا ازش خوشش نیامده بود و هیچ رضایتی نسبت به اندامش نداشت. برای چند وقت دامر کولینگ آف میشه. چجوری بگم؟ مثلا سرد میشه، دیگه دنبال قربانی نمیره. انگار یه ذره دلش زده شده بود به خاطر قربانی آخرش و دست و دلش نمیرفت که قربانی جدیدی پیدا کنه. البته این تایمی که میگم فکر نکنید تایم خیلی طولانیه، نه، واقعا تایم کوتاهی بود که بزرگوار کولینگ آف شده بود. حالتی هم نبود که به خاطر ترس از این که حالا دستگیر بشم و اینام نره دنبال قربانی ها، نه، حسشو نداشت. کسی که ببینه ازش خوشش بیاد سر راهش قرار نگرفته بود. در واقع جفری جزو قاتل‌هاییه که توی تایمی که داشت قتل‌هاشو انجام میداد هیچ وقت ترس زیاد شدیدی از دستگیری از خودش نشون نداده بود. اگر یادتون باشه اوایل زندگی حرفه‌ای قتلش از کشتن آدم‌ها میترسید، چون که نمیتونست مثل یک شخص جنایتکار فکر کنه. اما حالا که ما توی اواخر سال 1990 هستیم، اون همینطوری برای انجام قتل‌های بیشتر داره وقیحانه عمل میکنه و گستاخانه میره جلو. از اونجایی که تمام مدت به خاطر پیدا کردن قربانی‌هاش توی نایت کلاب‌های مختلف میرفت، توی جامعه افراد همجنسگرای میلواکی در نایت کلاب‌های مختلف هم دیگه تا حدی جفری رو شناخته بودن و حالتی بود که میگفتن این مرده همون عکاس دیوونه است که هی دوست داره از همه عکسای برهنه بگیره و یک مثلا اسم مستعاری بهش داده بودن. خب این باعث شده بود که کمتر و کمتر پسرهای جوان اعتماد کنن تا با جفری دامر همراه شن. ولی خب از اونجایی که ظاهرش ظاهر یک
مرد کاملا تیپیکال آمریکایی بود و خیلی هم سمج بود. رفتارش رفتار آرومی بود، ظاهرش مورد پسند آدم ها بود. جمع‌بندی تمام این چیزا باعث می شد که همچنان آدم هایی که خیلی مثلا حالا پاتوقشون و نایت کلابا نیست، شناخت ندارن خیلی از محیط و آدم هایی که رگولار میان و میرن، مثلا با جفری همراه شن. حتی بارمن ها هم خیلی زیاد جفری دامر رو میدیدن، اما تفکرشون اینطوری بود که این آدم یک عکاس گیه دیگه. خب ما دامر رو داریم که در جستجوی قربانی‌های جدیده و از سرگرمی‌های اصلیش قتله، تکه تکه کردن بدنه، نگه داشتن اجزای بدن توی حالا مثلا فریزر و کمد و جاهای مختلفشه. اما یه چیز دیگه هم جفری دامر خیلی دوست داشت. وقتی که زیاد مست میکرد عاشق تماشای فیلم جنگیر بود. خودش میگه من نمیدونم جنگیر رو چند بار از اول تا آخر دیدم، فقط میدونم که بارها و بارها تماشاش کردم. دلیل اینکه خیلی جنگیر رو دوست داشت این بود که با اون شیطانها و جنهایی که توی این فیلم آدمها رو تسخیر میکنن احساس همزاد پنداری میکرد. بعداً به یک خبرنگاری میگه من هر بار که جنگیر رو تماشا میکردم از اون احساس شرارت و انحرافی که مثلا شخصیت‌های حالا ترسناک و منفی فیلم داشتن واقعا لذت میبردم و احساس میکردم که تنها نیستم توی این دنیا. ولی خب ساختن یک محراب پر از جمجمه های انسان و مست شدن و جنگیر نگاه کردن براش کافی نبود دیگه. میدونیم که جفری در انتها باز به یک قربانی جدیدی نیاز داشت. از اونجایی هم که زیاد توی نایت کلابایی که مخصوص همجنسگراها بود دیگه کسی بهش پا نمیداد، اوایل سال 91 شروع میکنه به گشتن و پرسه زدن توی خیابونای میلواکی به امید اینکه بتونه قربانی‌های جدید پیدا کنه و آدم‌های مختلف هم میدید. مردهایی رو میدید که خیلی جوونن، جدید قیافه هاشون، و مشکل اینجا بود که فقط نمیدونست این مردها مثل خودش همجنسگرا هستن یا نه. توی فب 91 با یک مرد 19 ساله‌ای به نام کردیس استرادر توی یه خیابون آشنا میشه. یه مکالمه کوتاهی با هم داشتن، یه گپ کوتاهی میزنن، بعد بهش پیشنهاد میده که بیا ازت عکاسی کنم، عکاسی برهنه و در ازاش بهت پول میدم. این مرد قبول میکنه، به آپارتمان جفری میره، مثل بقیه قربانی ها نوشیدنی میخوره، از حال میره، بهش تجاوز میشه و در نهایت خفه میشه. جفری جسدش رو تیکه تیکه میکنه و سر این قربانی رو هم توی یخچال نگه میداره. حدود 1.5 ماه حالش با این قتلی که انجام داده بود، با غنایمی که ازش برداشته بود خوب بود، تا اینکه باز دوباره احساس میکنه به یک قربانی جدید نیاز داره. میره سراغ یک پسر 19 ساله دیگه به نام ارول لینزی. ارول رو هم میتونه گول بزنه، بکشونه به آپارتمانش، توی نوشیدنیش قرص خواب بریزه. خودش تعریف میکنه، میگه چون 1.5 ماه فاصله افتاده بود بین قتل قبلی و این قتلی که میخواستم انجام بدم، اون حالت فتیشی که داشتم خیلی زیاد شده بود. تمام فکرم روی این بودش که هرچه سریعتر ارولی نوشیدنیشو بخوره، از حال بره و من بتونم کارهامو روش شروع کنم. موقعی که ارول رو تو چنگ داشت، فقط دیگه نکروفیلیا و تکه تکه کردن بدن ارول و اینا براش کافی نبود و باز دوباره به این فکر افتاد که کاش میشد من یه سری بدنی داشتم که همیشه گرم بمونن، زنده باشن ولی تکون نخورن، مثل زامبی های زنده. اما خب اگه یادتون باشه آزمایش های زامبیش چندین و چند بار انجام داده بود، به نتیجه نرسیده بود دیگه. میگه خب من شاید باید روشم رو عوض کنم. از قبل اسید تهیه کرده بود توی خونش، اسید داشت یه مقدار. وقتی که ارول بیهوش میشه اسید رو بر میداره، به جای اینکه دستشو بندازه دور گردن ارول و تلاش کنه که خفش کنه، جونشو اونجوری بگیره،
در حالی که این مرد از حال رفته یه قسمتی از سرش رو سوراخ میکنه و اسید میریزه توی سرش. دقیقاً مشخص نیست چرا، اما ظاهراً اون اسیدی که استفاده کرده بود توی سر ارول ریخته بود با قرص‌های خوابی که ارول خورده بود یه جورایی واکنش نشون میدن این دوتا چیز با هم و یهو ارول به هوش میاد، یهو حالتی که انگار مثلا از خواب میپره و به جفری میگه چشام همه جا رو تار میبینه، چقدر سردرد دارم، ساعت چنده. جفری با هیجان و لبخند نگاش میکرد، حالتی بود که آخ جون آزمایشام بالاخره داره جواب میده. اما ارول همون موقع چشاش بسته میشه، از حال میره و میفته کف آپارتمان. دامر از اینکه آزمایش زامبی زنده شکست خورده بود برای بار چندم بسیار عصبانی میشه، میفته روی ارول، شروع میکنه خیلی شدید گردنش رو فشار دادن، خفش میکنه، بعد بدنش رو تیکه تیکه میکنه، بقیه اجزای بدنش رو که نمیخواست و به دردش نمیخورد رو میریزه توی اسید تا حل شه. اما سر ارول رو نگه میداره چون به نظرش صورت و ظاهر ارول خیلی جذاب بود و حالتی بود که میگه خب بذار من سرشو واسه خودم یادگاری نگه دارم. بریم به غروب 24 می بعد از ظهری که باز جفری میره توی سری نایت کلابی که مخصوص افراد همجنسگرا و گی بود، پرسه میزنه، میگرده، تلاش میکنه که با چند نفر صحبت کنه، همه ردش میکنن، کسی رو نمیتونه پیدا کنه و کم کم به این فکر افتاده بود که امشب از اون شبایی نیست که من بتونم واسه خودم قربانی پیدا کنم، ولش کن، بذار برم خونه بشینم یه خودارضایی بکنم، یه دست بزنیم با این جمجمه هایی که داریم و بعدش بشینم به مشروب خوردن و فیلم جنگی رو تماشا کنم. که همون موقع با یک مرد جوونی توی بار روبرو میشه. مردی به نام تونی هیوز. تونی کرولال بود، ناشنوا بود و جفری شروع میکنه باهاش صحبت کردن، میبینه تونی در جواب یک یادداشتی بهش داده. این اتفاق خیلی برای جفری جدید بود، خیلی تازگی داشت. خب اولین باری بود که با همچین قربانی روبرو میشد، قربانی از دید خودش دیگه. و تو همون یاد نوشته و یادداشت شروع میکنن هی متن با هم رد و بدل کردن. در انتها به تونی میگه که بیا برات نوشیدنی بخرم. تونی قبول میکنه، بعدش بهش میگه که من عکاسم، بیا توی آپارتمانم تا ازت عکاسی کنم. تونی از ابتدا ناشنوا به دنیا اومده بود. گرایش جنسیش به همجنس خودش بود و با اینکه نمیتونست بشنوه اما عاشق مهمونی رفتن و پارتی کردن بود. با دوستاش همیشه توی اوقات فراغتش میرفت کلابای مختلف و زمان زیادی رو با همدیگه اونجاها میگذروندن. پسر خیلی زرنگی بود و با خانواده‌اش هم ارتباط صمیمی و خوبی داشت. مادرش مثل خیلی از مادرهای دیگه هر بار که تونی میخواست با دوستاش بره کلاب کمی نگرانش میشد. حالا سوای اون حس مادرانه‌ای که ممکنه هر مادری داشته باشه، میدونست که تونی از شرایط خاصی برخورداره و به هر حال دنیا برای افرادی که یه سری شرایط ویژه دارن جای ناامنیه، جای ناامن‌تریه، اینجوری بگیم بهتره. اما تونی رو آزاد گذاشته بود چون میدونست که پسرش خیلی زرنگه و به راحتی فریب کسی رو نمیخوره. تونی هم در نهایت قبول میکنه که وارد خونه جفری شه و در عرض چند ساعت دامر یک جمجمه جدید داشت برای اضافه کردن به مجموعه جمجمه های خودش. مادرش بعد از گذر چند روز داشت دیوونه میشد چون از تونی هیچ خبری نبود. میدونست این بیخبری یعنی یه بلایی سر بچهش اومده. رفته بود ایستگاه پلیس گزارش مفقودی داده بود اما پلیس نمیدونست که اصلاً کجا باید دنبال تونی بگرده. 2 روز بعد از قتل تونی دامر مرتکب یک جنایتی شد که خیلی از آدما این جنایت، این قتل دامر رو بدترین قتلش میدونن.
اون روز مثل همیشه جفری روزش رو با یک عالمه مشروب خوردن آغاز کرده بود و توی خیابونا داشت راه میرفت به امید پیدا کردن قربانی بعدیش. همون موقع با یک پسر 14 ساله‌ای به نام کنراک آشنا میشه. میدونید کنراک کیه؟ کنراک برادر همون پسر 13 ساله‌ایه که دامر توی سال 88 مورد آزار و اذیت قرار داده بود و به خاطرش رفته بود زندان. مشخص نیست که کنراک جفری دامر رو تشخیص نداد، نفهمید این آدم همون آدمیه که یک بار تلاش داشت به برادرش حمله کنه و یا اینکه تشخیص داده بود جفری کیه، اما به خاطر پیشنهاد پولی که جفری داده بود حاضر میشه باهاش وارد خونه شه. وضع مالی این خانواده خیلی وضع خوبی نبود، جمعیتشون زیاد بود، درآمدشون پایین بود و جزو مهاجرها هم بودن. حالتی بودش که ذره پول هم برای کنراک میتونست با ارزش باشه. قبول میکنه که همراه با جفری بره به خونه جفری، چند تا عکس برهنه بگیره و $50 $100 حالا مشخص نیست چقدر بهش پیشنهاد داده بود پول دریافت کنه. دامر خیلی با عجله بدون اینکه ذره‌ای وقت رو تلف کنه به پسر یه نوشابه مانندی داد. این نوشابه پر از قرص خواب بود. در عرض چند دقیقه کنراک از هوش رفت. بعد از اینکه این پسر بیهوش شد دامر تجاوزهاش رو بهش شروع کرد. تلاش کرد که در حالی که این پسر از حال رفته باهاش رابطه جنسی دهانی داشته باشه و بعد حالا به روش‌های دیگه تجاوزش رو انجام داد. اما قرار بود وحشت کنراک تازه شروع شه. وسط این تجاوزات دامر به خودش میاد، میبینه که مشروباش تموم شده. یه ذره به کنراک نگاه میکنه، میبینه کنراک یه گوشه خونش بیهوش افتاده. با فکر این که اوکی من انقدر تو نوشیدنی این قرص ریختم که این تا چند ساعت دیگه هم به هوش نمیاد، از آپارتمانش میزنه بیرون تا بره برای خودش چند تا نوشیدنی بخره و به سرعت برگرده. میره خریدش رو انجام میده، از مشروب فروشی چند تا مشروب میخره، برمیگرده. وقتی میرسه به ورودی آپارتمان آکسفورد میبینه که یه پسری برهنه با 2 تا از زنای همسایه جلوی در ورودی وایساده و اوضاع خیلی خیته. تمام وجود جفری پر از ترس میشه. کنراک حالش خیلی بد بود. تمام مدت از شدت ترس و شاک به یک زبان دیگه‌ای صحبت میکرد، به زبان لاوسی. زبان لاوسی یکی از زبانهای رایج در تایلنده. خیلی هم نمیتونست درست صحبت کنه چون هنوز اون اثر قرص‌های بیهوشی روش مونده بود. خب اون زنای همسایه و پلیس اصلا نمیفهمیدن چی داره میگه. پلیس هم اومده بود. سوای این موضوعی که این پسر سنش کمه، برهنه است و یه حالت نیمه هوشیار و انگار مثلا مستی داره، از مقعدش هم داشت خون میومد، خون ریزی از مقعد داشت. وضعیت واقعا خیلی افتضاح بود. صحنه وحشتناکی بود. مشخص بود که رو بدنش پر از کبودی، معلوم بود مورد ضرب و شتم و کتک قرار گرفته، صدمه دیده، به کمک نیاز داره. خب زبونش رو هم که نمیفهمیدن. دامر نزدیک میشه و این پسر شروع میکنه با دست دامر رو نشون دادن. زنای همسایه نمیفهمیدن که این پسر داره چی میگه، اما میدونستن هر چیزی که هست مربوط به جفری و اصلا حس خوبی روی جفری نداشتن. سوای این موضوع جفری مدتی بود تو چشم چند تا از همسایه هاش خیلی بد داشت به نظر می اومد. یه همسایه بغلی داشت جفری، یک خانومی بود، حالا ما به این خانوم جلوتر اشاره می کنیم. این خانوم تمام مدت از دریچه فنش که هوا مثلا می اومد و می رفت بوی خیلی بدی احساس میکرد. خب این بوی بد بوی اجساد و گنده‌کاریایی بود که جفری داشت میکرد دیگه. این بوها مستقیم میومد تو خونه این خانوم و این خانوم چند بار کامپلین کرده بود که یه کاری فکری به حال این بو بکن. هر بار جفری گفته بود
یخچالم مثلا خراب شده، گوشت مرغام فاسد شده، خانواده‌ام برام خوک فرستادن، این خوکو من یادم رفت تیکه تیکه کنم بذارم توی یخچال، مونده فاسد شده. یه بار میگه مثلا من یه آکواریوم تو خونم دارم، این آکواریومم ماهیاش توش مردن، اینجوری بوی بد بلند شده. هر بار یه بهانه‌ای می آورد. یکی از این خانم‌های همسایه همین خانومی بود که اصلا دل خوشی هم روی جفری نداشت. تمام مدت بوی بد توی آپارتمانش می اومد. الان هم دیده بود یک پسر نوجوانی با این وضعیت افتضاح، در حالی که بدنش پر از زخم و کبودی، از مقعدش داره خون میاد، داره به جفری اشاره میکنه. شروع میکنه به پلیس گفتن اینطوری که هر کاری که هر بلای سر این پسر اومده جفری آورده. خب طبیعتا جفری دامر قبول نمیکنه. به اون زن و نیروی پلیس میگه که این دوست پسر منه و ما با هم یه ذره بحثمون شده بود، من از خونه زدم بیرون برام برای خودم مشروب بگیرم و نمیدونم این الان تو خیابون چی کار میکنه. بهش میگن چرا انقدر حالش بده، میگه سر همین با هم بحثمون شده بود، خیلی مشروب خورده. حالتاش میگم حالتی بود انگار یک آدمی که درانکه دیگه. خب کسی نمیدونست که خب این مواد به خوردش داده شده، داروهای خواب‌آور بهش داده شده، حالت نیمه هوشیار داشت. جفری میگه آره سر همین موضوع با هم بحثمون شده، اتفاقا چون که خیلی مشروب خورده من عصبانی شدم که چرا اینقدر مشروب خوردی، بحثمون شد، من از خونه زدم بیرون برام برای خودم مشروب بگیرم یه بادی به سرم بخوره. نمیدونم که چرا وضعیتش اینجوریه. میگن چرا انقدر بدنش کبوده، میگه خب ما سکس خشن داشتیم. زنای همسایه هیچ کدوم از این حرفای جفری رو باور نمیکردن و تمام مدت به پلیس میگفتن که این آدم داره دروغ میگه، ما اصلا به جفری اعتماد نداریم و به شدت به دامر مشکوک بودن. حالا سوای اون بوی بد خیلی زیاد میدیدن که پسرهای غریبه تو خونه جفری دامر رفت و آمد میکنن، میان تو خونش، اما هیچ وقت رفتن برگشتن این پسرها رو نمیدیدن. سرصدا خیلی از خونه جفری میشنیدن. سرصدا داره دیگه، بالاخره وقتی طرف بخواد هی جسدها رو تیکه تیکه کنه قطعا طبیعتا سرصدا را میافته و خب بوی بدی که گفتم. اما پلیس اینطوری بود که اصلا دلش نمیخواست به این پرونده توجه زیادی بکنه و خیلی اهمیت بده. یه چند تا سوال الکی از جفری میپرسن. جفری دامر با اون شخصیتی که داشت میتونست خودشو خیلی مثل موش مرده نشون بده و مثلا بگه که من خیلی آدم خوبیم، میتونه پلیس ها رو متقاعد کنه که آره واقعا این آدم دوست پسر منه و شرایط خوبی نیست، شرایط خانوادگیش بده، واسه همین اینجوری مشروب خورده. حتی زنای همسایه خیلی اصرار داشتن که این پسر سنش کمه. جفری میگه نه 19 سالشه، من میتونم آیدی کارتشو بهتون نشون بدم و انقدر رو با اعتماد به نفس میگه که پلیس میگه حتما داره راست میگه دیگه و نمیخوان ازش که حتی آیدی کارت این پسر رو نشون بده. تفکر پلیس این بود که یه مشکلیه بین دوست پسر اتفاق افتاده و ما نباید دخالت کنیم. برای همین این پسر رو با جفری میبرن توی آپارتمانش، خیالشون راحت میشه که دیگه این پسر برگشته به آپارتمان. به جفری میگن که ازش مراقبت کن، یه چیزی تنش کن، یه چیز بهش بده بخوره، مستیش بپره، استراحت کنه، از درد سر دور باش، بای بای، میرن. خب الان جفری خیلی خوشحاله که گیر نیفتاده، خطر از بیخ گوشش عبور کرده، اما خیلی هم عصبانیه از دست این پسر که تلاش داشته فرار کنه. از اونجایی که تلاش قبلیش برای تبدیل قربانیش به زامبی به موفقیت نرسید، با شکست همراه بود، میگه اوکی باشه روی این قربانی این موضوع رو امتحان میکنم. در حالی که کناراک زنده است، روی سرش یه سوراخی به وجود میاره و شروع میکنه به ریختن اسید توی مغزش. کناراک درد زیادی رو تحمل کرده بود، تمام مدت جفری جلوی دهنش رو گرفته بود. به محض اینکه اسید وارد سر این پسر میشه باعث مرگش میشه و پسر به سرعت میمیره. خب جفری بازم ناراحت شد از اینکه چرا من نتونستم یه زامبی درست کنم و در نهایت بعد از تیکه تیکه کردن بدنش جمجمه‌شو نگه میداره و به مجموعش اضافه میکنه. اون خانومی که ازش صحبت کردم گفتم همسایه بغلی جفری، خیلی هم ازش شکاره، اسمش گلندا کلیولنده. بعد از اینکه پلیس این پسر رو میبره به خونه جفری،
گلندا چندین و چند بار دوباره با پلیس تماس میگیره. تماساش موجوده. من میخواستم تماسش رو براتون بذارم اما انقدر کیفیت صدا افتضاح بود احساس کردم گوشتون درد میگیره. حالا براتون تعریف میکنم. چندین و چند بار با پلیس تماس میگیره، میگه که آخه چجوری این پسر رو ول کردید و پلیس تمام مدت توی تماس میگه که نگران نباش، ما حواسمون هست، اون پسر حالش خوبه. رسما توی این تماس پلیس به چپشه دیگه تمام اتفاقا و گلندا داره همینجوری بالا پایی میپره، به پلیس میگه که آخه مطمئنید حالا این پسر خوبه، خیلی وضعیتش افتضاح بود، خیلی وضعیتش بد بود و پلیس اینطوری بود که به تو ربطی نداره. حالا خیلی مؤدبانه، به تو ربطی نداره، ما به عنوان نیروی پلیس حواسمون به این موضوع هست و میدونیم که چه چیزی رو باید پیگیری کنیم. جفری دامر علاوه بر اینکه یک قاتل سریالی بود با رفتار سازماندهی شده، شخصیتی هم داشت که میتونست آدمهای متفاوت رو متقاعد کنه که همه چیز اوکیه و اتفاق خاصی نیفتاده. یکی از اصلی ترین دلایلش هم این بود که ظاهر یک مرد کاملا معمولی و متوسط آمریکایی رو داشت. از همین شخصیت، از همین ظاهر هم استفاده میکرد و قربانی‌هاش رو از نایت کلاب‌ها و بارهای مختلف میکشون توی خونه وحشتش. بریم به غروب 25 می وقتی که پلیس برای بررسی پرونده کن راک میاد با آپارتمان دامر. چرا؟ چون خانواده‌اش مدتی بود که از این پسر خبر نداشتن و اعلام مفقودی کرده بودن. خب آخرین بار هم این پسر با جفری دیده شده بود. میان با جفری صحبت میکنن، بسیار با آرامش با پلیس ها حرف میزنه. همین آرامشش، همین رفتار آروم و با صبرش باعث شد که پلیسا دیگه این موضوع رو پیگیری نکنن و حالتی بشن که حالا کن راک هر جایی رفته، هر بلایی سرش اومده به جفری ربط نداره. اما نکته عجیب میدونید چی بود؟ پلیسا توی آپارتمان جفری بودن، داشتن باهاش راجع به حالا این پرونده صحبت میکردن و جسد یه مرد جوون دیگه توی اتاق خواب جفری روی زمین افتاده بود. یعنی فقط کافی بود پلیس مثلا بره توی اون اتاق جفری رو بگرده و جسد رو ببینه. حالا سوال برای مخاطب پیش میاد که جفری چطوری تونست پلیسا رو توی خونه خودش در حالی که یه جسدم افتاده یه گوشه اتاقش فریب بده و پلیسا هم نخوان خونش رو بیشتر بگردن؟ جواب اینه که جفری همه رو فریب میداد. پدرش رو فریب میداد، افسر مشروطش رو فریب میداد، وکیلش و پلیس و اینا همه رو فریب میداد و در واقع بله لیست افرادی که جفری دامر توی زندگیش فریبشون داده بود، بهشون دروغ گفته بود، گولشون زده بود، بسیار لیست طولانیه و این فریب ها از زمان کودکی جفری شروع شده. معلمش رو فریب داد بعد از اینکه مچشو گرفته بود که وسط محوطه تو مدرسه داره مشروب میخوره و تونست معلمش رو متقاعد کنه که من اصلا الکلی نیستم، همینجوری مشروب رو خوردم. برای مدت زیادی دانشگاهش رو فریب میداد که من دانشجوی خوبی هستم و من رو نگه دارید. حتی تونست سیستم حقوقی میلواکی رو فریب بده، تونست قاضی رو فریب بده که من آدم خوبیم، من عوض شدم، من باید به جامعه برگردم و دیگه برای جامعه هیچ خطری ندارم. حتی توی دادگاه ها با توجه به چیزی که جفری دامر بهش متهم شده بود به افراد دیگه سالهای بیشتری رو میدادن. خیلی عجیب بود که به جفری دامر 8 سال حکم داده بودن با گذروندن حداقل 1 سال و بعد زدن درخواست آزادی مشروط، در حالی که جفری حتی 1 سال هم نگذرون، بعد 10 ماه تونست آزاد شه. به افراد دیگه بابت چنین جرمی حکم‌های خیلی بیشتری دادن. چرا؟ به خاطر اینکه اصلا قیافه جفری، رفتارش یه جوری بود که همه میگفتن آخی نه بابا این آدم که کاری نکرده. اگر یادتون باشه اون افسر آزمایشی که باید برای آزادی مشروط جفری بود، باید میومد خونه مادر بزرگش چکش میکرد، هرگز نرفت چکش کنه، چون باورش این بود که جفری که بابا اصلا آدم خطرناکی نیست، اصلا مشکلی نداره، برای چی الکی من برم افراد دیگه ای رو چک کنم، افرادی که قیافشون معلومه قشنگ خلاف کنن. جفری کبریت بی خطره. اون شب هم پلیس از خونه جفری میره، جفری رو گیر نمیندازن. اما توی تابستون 91
صدای بقیه مستاجرها و همسایه ها داره در میاد و تمام مدت به خصوص همسایه بغلیش اون خانومه دارن از جفری شکایت میکنن. هوا گرم شده، الان تابستونه، رطوبت توی هوا آلردی زیاد هست، جفری قتلهاش بیشتر شده، شلخته تر شده، کثیف کاریش توی خونه بیشتر شده، بوی بد خیلی بیشتر داره راه میافته و سوای ترکیب هوای گرم و بوی بد و جسد و اعضای داخلی بدن توی خونه جفری، سر و صداها هم خیلی زیاد شده. این سر و صداهای عجیب غریب فقط و فقط داره از آپارتمان 213 میاد و دیگه همسایه ها خسته شدن از این شرایط و اوضاع. مدیر ساختمون، مدیر آپارتمان چند بار میاد سراغ جفری، همون حرفا رو میزنه. بار اول میگه یخچالم خراب شده بود، مواد غذایی یا بیرون مونده خراب شده. بار دوم برمیگرده میگه ماهی‌ها مردن، مثلا واسه همین انقدر بوی ماهی مرده است این چیزایی که پخش شده. هر بار یه دلیلی میاره. اما خب از اون طرف شکایت همسایه ها داشت زیاد و زیادتر میشد و مدیر ساختمون اینطوری بود که واقعا ما دیگه نمیتونیم تو رو توی این ساختمون داشته باشیم. حتی جفری چندین دلار هزینه میکنه یه نفر رو میاره توی خونهش که خونهش رو تمیز کنن، این حالا بوی بد و اینا بره، اما هنوز بوی بد میومد. یکی از اصلی ترین دلایلی که انقدر بوی بد توی خونش بود اون گالون اسیدی بود که یه گالون خیلی بزرگی داشت توی اتاقش که توی اون پر اسید بود و اون تو اجزای بدن و استخونها و اینا رو میریخت تا ذوب شن و خب یه همچین چیزی خیلی بو تولید میکنه دیگه. به همون سرعتی که دامر توی بارهای مختلف همجنسگراها در میلواکی تونست قربانی پیدا کنه، ازش استقبال میشد، افراد زیادی رو توسط نایت کلاب ها کشید توی خونه، به همون سرعت هم استقبال ها داشت کم میشد و دیگه تک و توک حتی آدم ها توی نایت کلاب ها حاضر بودن با جفری صحبت کنن. توی جون 91 تصمیم میگیره که لوکیشنش رو عوض کنه. 2 ساعت راه داشت تا جنوب شیکاگو. از اونجایی که ماشین نداشت باید با اتوبوس میرفت به شیکاگو، خب به خاطر اینکه ارزون ترم بود. میرسه شیکاگو، یه اتاق خیلی چیپ توی یک موتلی میگیره، چند تا مشروب واسه خودش میخره و تو فکر این بود که از شیکاگو، از داخل شیکاگو بتونم مثلا قربانیامو پیدا کنم. متوجه میشه که توی 3 جون یک راهپیمایی و حالت فستیوال مانند سالانه برای پراید، برای LGBTQ توی شیکاگو. پس توی 3 جون خودش رو میرسونه به شیکاگو. بیش از 100,000 نفر توی این فستیوال شرکت کرده بودن که آدمخوار میلواکی هم یکی از اون 100,000 نفر بود. پیش خودش فکر میکرد خیلی راحت توی اون فستیوال میتونه قربانی پیدا کنه، چون خب جمعیت زیاده، بالاخره از تو این همه آدم یه نفر از این شرکت کننده ها با من میاد دیگه. و مشروب هم آزاد بود، مثلا توی خیلی از غرفه ها مشروب مجانی میدادن، شاید آدم ها بیشتر مست باشن راحت تر بیان. اما خب اشتباه فکر میکرد، هیچ کس همراهش حاضر نشد بیاد به خونش. با ناامیدی تمام برمیگرده به ترمینال اتوبوس، میخواست سوار اتوبوس شه برگرده خونه که همونجا با مت ترنر 20 ساله آشنا میشه. تو همون برخورد اول شدیداً جذب مت شد. از نظر ظاهری، اندام، قد و هیکل مت همونی بود که جفری خوشش می اومد. یه گفتگوی کوتاهی با هم داشتن. تو همون صحبت‌های اولیه فهمید که مت همجنسگراست و اومده که توی همین این جشنواره و فستیوال پراید حضور داشته باشه. مت پسر خجالتی بود. جفری بهش میگه که من عکاسم، به صورت حرفه‌ای عکاسی انجام میدم توی سبک برهنه و اگه با من بیای به آپارتمانم میتونم ازت چند تا عکس بگیرم. میگم مت ذره خجالتی بود اما بالاخره در نهایت با خجالت قبول میکنه. خب ما میدونیم دیگه هیچ عکس برداری اونجوری که جفری ازش صحبت میکنه قرار نبود اتفاق بیفته. یه قرص خواب میاد تو نوشیدنی مت برای همیشه میخوابه و ساعاتی بعد جمجمش میره اضافه میشه به مجموعه رو به رشد جفری دامر.
جفری الان خیلی خوشحال شده بود از اینکه یک شکارگاه جدیدی پیدا کرده. پس 5 جولای باز با یک اتوبوس دیگه میره به شیکاگو. توی خیابون‌های شیکاگو چهره جفری چهره جدیدی بود، مثل نایت کلابای شهر خودش نبود که همه بشناسنش و دیگه نخوان باهاش ارتباط برقرار کنن. میتونست تکنیک هاش رو پیاده کنه. جدید بود این تکنیک ها در واقع برای بقیه و شانس این که بتونه قربانی های بیشتری به دست بیاره خب زیاد بود. تو شیکاگو جفری مثل یه بچه‌ای بود که رفته تو شیرینی فروشی. اینقدر هیجان و ذوق داشت. قربانی بعدیش جرمایا واینبرگر بود، یک مرد 23 ساله که اون رو هم توی شیکاگو جفری باهاش آشنا میشه. اون شب جفری رفته بود به یک نایت کلابی به نام بویز تاون. این نایت کلاب اون زمان توی شیکاگو خیلی معروف بود و همونجا جرمایا رو ملاقات میکنه. براش نوشیدنی میخره، چند دقیقه با هم صحبت میکنن، دعوتش میکنه که بیا با آپارتمانم، بیا بریم اونجا با هم رابطه جنسی برقرار کنیم. جرمایا اول مردد بود، نمیدونست بره نره سراغ یه مردی که نمیشناستش، اما در نهایت تسلیم جذابیت و رفتار خوب جفری شد. خود دامر هم خیلی از جرمایا خوشش اومده بود. جزو قربانی‌هایش بود که به گفته خودش تا مدت‌ها توی ذهنش مونده بود. میرن با آپارتمان جفری، قبل از اینکه بیهوشش کنه با هم مشروب میخورن، رابطه جنسی برقرار میکنن و بعدش بهش یک نوشیدنی میده که حاوی مواد بیهوش کننده بود. اما پشیمون میشه که این نوشیدنی رو کامل بده دست جرمایا و نمیکنه این کارو. یعنی نوشیدنی رو میریزه دور. جرمایا کنار جفری میخوابه. فردا صبحش زنده از خواب بلند میشه، حال خوب، همه چیز اوکی و به جفری میگه که میخوام برگردم به شیکاگو. جفری بهش اصرار میکنه نرو بمون، اما جرمایا میگه که نمیتونم، زندگیم توی شیکاگوه. و این که جرمایا میخواست جفری رو ترک کنه خیلی جفری رو عصبانی میکنه. جفری حالتی بود توی ذهنش که چرا همه میخوان منو ترک کنن، چرا همه میخوان برن و نه، من نمیذارم تو از این در بری بیرون، تو باید پیش من بمونی. به جرمایا میگه باشه اوکی، منم اتفاقا میخوام از در بزنم بیرون، بیا قبل از اینکه با هم بزنیم بیرون یه نوشیدنی دیگه بخوریم. و دوباره توی نوشیدنی جرمایا قرص‌های خواب آور میریزه، با این تفاوت که این بار نوشیدنی رو میده دست جرمایا تا بخوره. بعد از خوردن این نوشیدنی چند دقیقه بعد از حال میره. جفری شروع میکنه به تجاوز کردن به این مرد. مجدد تصمیم میگیره که روی جرمایا هم یه سری آزمایش ها و عملیات اون زامبی زنده‌ش رو انجام بده. یه حالتی بود که دیگه اصلا انگار جفری منطقی و عقلانی به قربانی ها و قتل هایی که انجام میداد توی این پوینت نگاه نمیکنه، توی این خط زمانی که هستیم. جمجمه جرمایا رو سوراخ میکنه، آب جوش میریزه توی سرش. با فکر این که من توی آزمایش‌های قبلیم همش از اسید استفاده می‌کردم و این اسید بود که باعث میشه این قربانی‌ها بمیرن و به زامبی زنده تبدیل نشن. اگر این بار از آب جوش استفاده کنم، حالا نمیدونم واقعا چی توی مغزش بود که مثلا آب جوش چه کار علمی انجام میده، به هر حال anyway اینا تبدیل به زامبی میشن. من باید محلولم رو عوض کنم. اسید خوب نیست، آب جوش خوبه. که خب ما میدونیم دیگه از این کار هم جواب نمیگیره و در نهایت جرمایا جونش رو از دست میده. وقتی که دامر متوجه شد جرمایا دیگه زنده نیست، خیلی عصبانی میشه، بدنش رو توی وان حموم تیکه تیکه میکنه و سر جرمایا رو هم توی فریزر نگه میداره. تا اواسط جولای 91 جفری دیگه نمیتونست هیچ مواد غذایی داخل یخچالش بذاره، بجز گوشت و سر و اندام قربانی‌هاش هیچ فضای خالی برای یخچالش باقی نمونده بود. وقتی که در یخچالش رو باز می‌کردین می‌دیدین که یه سری بخش‌های مختلف از بدن مثل قلب، مثل ماهیچه‌های مختلف، اینا همه توی یه سری کیسه‌های زیپلاک به اصطلاح بهش میگن وجود داره، توی یخچالش ذخیره شده، کیپ کامل بیخ تا بیخ پره توی یخچالش. اما دامر تلاش نداشت استاپ کنه، تلاش نداشت
متوقف شه و 15 جولای در حالی که غروب بود از خونه میزنه بیرون تا قربانی بعدیش رو پیدا کنه. قربانی بعدیش الیور لیسی بود. الیور بدنساز بود، اندام زیبایی داشت و دامر به شدت جذب الیور و اندامش میشه. میدونست به هر قیمتی شده باید الیور رو ببره توی خونه و اندامش رو داشته باشه. همین کار رو هم میکنه. با یک روشی الیور رو میکشونه توی خونه، به قتل میرسونتش. قلب، سر و برخی از قسمت‌های عضلانی الیور رو برای وعده‌های غذایی و مصرف شخصیش توی یخچال فریزرش ذخیره میکنه. خب الان جفری بیشتر فوکوسش رو گذاشته روی انجام قتل و پیدا کردن قربانی. به این معناست که دیگه واسه اون شغلی که توی کارخونه شکلات سازی داره خیلی زمان و انرژی و وقت زیادی نمیذاره. نحوه عملکردش توی شغل اون کارخونه به مشکل خورده. یا همش دیر میرفت سر کار، یا مست ظاهر میشد، یا خیلی وقتا بدون اینکه حتی از قبل به مافوقش خبر بده شیفتاشو از دست میداد. آدم کشتن، نکروفیلیا و آدمخواری برای جفری دامر بسیار بسیار مهمتر از شغلش بود. پس این میشه که بعد از چندین و چند بار اخطار دادن، تعلیق کردنش و هر بارم جفری اصلا اینجوری بود که من به چپم هم نیست و اصلا اهمیت نمیدم، بالاخره در نهایت توی اواسط سال 91 اخراجش میکنن. خب برای اکثر آدم ها از دست دادن شغل خیلی اتفاق بدیه. ناامید میشن، ناراحت میشن، حتی ممکنه تا مدت ها بابت این موضوع دپرس شن. اما جفری اینطوری نبود. جفری حالتی بود که آخ جون دیگه شغلی ندارم که بخوام واسش وقت بذارم و الان تمام وقت و فوکوسم رو میتونم روی قتل هام بذارم. همون روزی که اخراجش کردن لباساشو پوشید و زد از خونه بیرون که بره تو خیابون و قربانی بعدیش رو پیدا کنه. حتی نمیخواست یک لحظه رو از دست بده. میبینید چقدر قتلهاش داره فشرده میشه. عقب‌تر بهتون گفتم نظمش رو از دست داده، دیگه مثل سابق فکر نمیکنه، هپلی شده توی کارش. منظورم همچین چیزیه. قربانی بعدی جو برادهاف بود که توی تابستون 91 با جفری آشنا میشه. جو هم جزو آدمهای خوششانس نبود. به تازگی بیکار شده بود و برای یک پیشنهاد شغلی برای اینکه بتونه کار توی میلواکی پیدا کنه اومده بود به میلواکی. از افراد همیشگی میلواکی نبود، جدید بود توی اون شهر و خب در حالی جفری رو میبینه که جفری بهش پیشنهاد میده اگه بیای ازت عکس بگیرم من $چند بهت پول میدم. خب این پیشنهاد برای جویی که گفتم کارش رو از دست داده به خاطر پیدا کردن کار جدید اومده توی یک شهر جدید پیشنهاد خوبیه، حداقل برای شروع. گزینه‌های خیلی زیادی هم پیش روی جو نبود. داشت بارون می اومد، یک مقدار سردرگم بود و در نهایت قبول میکنه که همراه با جفری بره به آپارتمانش. خانواده جو بعدها گفتن که جو همجنسگرا نبود، اما دامر توی اعترافاتش میگه که قبل از اینکه من جو رو به قتل برسونم و بیهوشش کنم ما با هم رابطه جنسی رضایت بخش داشتیم. حالا من نمیدونم کدوم روایت درسته. چیزی که میدونم اینه که خیلی از افرادی که مخصوصا اون زمان گرایش جنسی متفاوتی داشتن اصلا به خانوادهشون نمیگفتن و خب این چیز عجیبی نیست که جو در حالی که گی باشه به خانوادهش نگفته باشه. خیلی هم چیز مهمی نیست. مهم اینه که این آدم نتونست از زیر دستهای این قاتل سریالی زنده بیرون بیاد. جسد جو جزو اجسادی بود که جفری دوست نداشت خیلی زود تیکه تیکش کنه و بعد از اینکه میکشتش و چندین ساعت اول مدام باش رابطه جنسی برقرار میکنه تا چند روز روی تخت جسد رو نگه میداره، جوری که بعد از چند روز وقتی میره تا دوباره با جسدش ارتباط جنسی برقرار کنه میبینه دیگه اصلا سر جسد پر از حشره شده و خیلی دیگه داره رو به فساد میره. جفری چیکار میکنه؟ سر رو خیلی راحت جدا میکنه، تمیزش میکنه از حشره ها و حالا چیزایی که دیگه روش به وجود اومده بود و سر رو میذاره توی فریزر. بقیه اندامش رو تیکه تیکه میکنه و میریزه توی اون حالت سطل اسیدی که داشتش. جفری دامر اینجا بسیار شلخته شده
وضعیت خونش خیلی افتضاحه. یادتونه اوایل پارت امروز گفتم که اگه یه غریبه‌ای میومد توی خونش نمیتونست به راحتی ببینه که اینات هم یک قاتله. الان دیگه توی پوینتیه که چرا یه غریبه میومد قشنگ میدید چاقوی خونی افتاده اونور، خون اونور ریخته، بوی بد داره میاد، خونش پر کثیفی و به هم ریختگیه. ولی اصلا قرار نبود هیچ کدوم از این چیزها جلوش رو بگیره و همچنان تصمیم داشت که بیشتر و بیشتر و بیشتر آدم بکشه. از تمام فوکوس و زومش روی این شده بود که من برم از خونه بیرون قربانی پیدا کنم. حالا اینکه حواسش باشه، حالا اینکه یه ذره خونه رو تمیز کنه، حالا اینکه یه ذره استاپ کنه بو کمتر شه، صدای همسایه ها کمتر در بیاد، اصلا براش مهم نبود. به پایان پارت 3 رسیدیم و پارت بعدی که پارت 4 آخرین پارت از پرونده جفری دامره. ممنونم که من رو همراهی کردید. مشتاقانه منتظرم توی پارت بعدی که پارت آخره ببینمتون. اگر که چنل رو هنوز سابسکرایب نکردید و محتوای جنایی رو دوست دارید، دعوتتون میکنم که دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگر دوستانی دارید که محتوای جنایی دوست دارن، حتما براشون چنل رو بفرستید، چون با این کار کمک بزرگی به من و این چنل کردید. مراقب خودتون باشید. خیلی سریع با پارت 4 برمیگردم پیشتون.